این یعنی مردم بیان و به تبریک بگن خواهر؟ آره. من فقط 2 راه دارم، یا تنفرم رو کامل نشون بدم که اینطور ناتوانی و ناچاریمو همه مردم دنیا ببینن، و راه دوم اینه که من روی صورتم نقاب بی‌تفاوتی بزنم. شکست خورده بودن و شکست خورده به نظر رسیدن 2 تا چیز متفاوت صوفیا. مردم به من بخندن، منو به هم نشون بدن، منو مسخره کنن. نمیتونم اینو تحمل کنم. حتما توی این جشن شرکت میکنم. اما عمه گفت که شهناز میتونه نیاد اصلا. آره میتونه بگه. شما که خیلی قوی هستی آبجی شهناز، اما من نیستم. من نمیتونم عروسی کسی برم که زندگی دخترمو نابود کرد. اصلا دیدی؟ پسر چقدر واسه اون خرید کرده؟ توی 2 تا دستاشو توی 3 تا ساک همش وسایل براش برده توی اتاق گذاشته. کافیه، لطفا نگو. کافیه. خب امتحانشم بکن دیگه، یا میخوای نگاهشون کنی؟ امتحانش میکنم. من میگم کدومشو بپوشی. اینو اول بپوش. اینو؟ آره این یکی خوشگل تره. ای کل تخت پر شده از لباسای این دختر. سلام، من اومدم خریداتونو ببینم چون شما یه راست اومدین تو اتاقتون. اول بپرس مال کی هست. این دختر حرف گوش نمیده. ای مادر بزرگ، چرا شما اومدین بالا؟ میگفتیم بیارم بهتون بالا. وای ای خدا، چرا از پله اومدین بالا؟ خدا. این همه خرید کردین و ای خدا. از اینا یه دونشون هم که برای خواهرت نیست. خب برای خواهر کوچیکت یه چیزی میخریدی برای حاله دیگه. رفته بودم خرید، نه برای جنوالی. ای دختر جان، وقتی خودتو خرید برد اون وقت میتونی به سلیقه خودت بخری. در ضمن حمزه، تو برای من چی خریدی؟ خودتونو میبرم مامان بزرگ. پسر جان، من کجا بیرون میرم؟ هرچی خودت خواستی برای من بخر. در ضمن از مامانتم بپرس، یه جوری قیافه گرفته و نشسته که نپرس. هرچند خیلی مهم نیست اما بازم. ماشالله چقدر این لباسا بهش میاد عزیزم. توی این لباس خیلی خوشگل زیبا شدی. مامان بزرگ، منم لباس نو پوشیده بودم ولی اینجوری بغلم نکردی. بیا تو رو هم بغلت کنم پسرم. سلامت باشی پسرم. ماشالله، وقتی حاله ساده اینطور خوشگل به نظر میرسه، وقتی بره آرایشگاه آماده بشه چقدر خوشگل میشه. اینم آرایشگاه میره؟ آره، نکنه تو میخوای بری؟ چرا؟ من چرا نرم؟ من خواهر دومادم. اما تو که عروس نیستی. داداش، من نمیتونم آرایشگاه برم؟ شوخی میکنه دختر. آره تو هم میتونی بری. پس برم نوبت بگیرم. بگیر. مامان بزرگ، حالا که قدم رو چشم ما گذاشتین چای بریزم؟ نه خیر پسرم، به چای نیازی نیست. داروهاتون رو منظم میخورین؟ آره پسرم، نگران من نباش. همین که شما دوتا رو میبینم بدونین که حالم خوبه. وقتی نفیس اینو اینجا گذاشت و رفت، من فکر میکردم خیلی مسئولیت روی شونه های من پیرزنه. اما نمیدونم که چطور این همه مسئولیت رو روی شونه های خودش گرفت. به جای اینکه من ازش مراقبت کنم، این شروع به مراقبت از من کرد.
شما همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.